بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. ام المؤمنین سیدتنا عایشه رضی الله تعالی عنها تعریف میکنند که روزی یه خانمی در منزل ایشون اومد و 2 دختر همراهشون بود. 2 دختر بچه داشت. میاد اومدند منزل من و اتفاقا در اون روز چیزی نبود که من تعارف بکنم، پذیرایی بکنم از این 2-3 نفری که آمده بودند. می‌فرماید که در خونه من فقط 1 دانه خرما بود. این 1 دانه خرما رو من دادم به اون خانم و اون خانم این دانه خرما رو گرفت و 2 قسمت تقسیمش کرد. نصفش رو داد به این دخترش و نصف دیگه به دختر دیگرش و خودش هیچی نخورد. بعد از این هم بلند شدند و رفتند. میگوید بعد از این که رسول الله صلی الله علیه و سلم تشریف آوردم، من داستان این خانم را و 2 دخترش را با رسول الله صلی الله علیه و سلم تعریف کردم که مادر خرمایی رو که من به ایشان داده بودم به 2 نصف تقسیم کرد. 1 نصفی رو داد به یکی از دخترانش و نصف دیگرش به دختر دیگر و خودش چیزی نخورد. رسول الله صلی الله علیه و سلم در اونجا یک مطلبی رو بیان فرمودند که این مطلب بسیار حائز اهمیت هست. کسانی رو که الله متعال بهشون دختر داده، فرزندانشون دختر هستند، این فرموده رسول الله صلی الله علیه و سلم رو گوش بکنند. رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم فرمودند که من ابتلی من البنات بشیء فاحسن الیهن کن له سترا من النار. هر کسی رو که الله متعال به او دختری عنایت کرده باشد، فرزندانش دختر باشد، 1 دختر، 2 دختر، 3 دختر، هر چی که باشند، هر کسی را که الله متعال به او دختری یا دخترانی را عنایت کرده باشد و اون شخص به این دختران احسان بکند، نیکی بکند، به نحو احسن آنها را تربیت بکند، با آنها خوش رفتاری بکند، اکرام و احترام بکند آنها را، کن له سترا یوم القیامه. در روز قیامت این دختران حجابی خواهند بود، ستر و پرده‌ای خواهند بود برای این فرد. اون پدر و مادری که دخترانی رو تربیت کردند، تحمل کردند این دختران را و به نحو احسن اونها را تربیت کردند و تحویل جامعه دادند، در روز قیامت این دختران پدر و مادرانشان را از عذاب جهنم نجات میدهند. این فرموده رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. هر پدر و مادری که دخترانی را تربیت بکند، این دختران در روز قیامت مایه نجاتشان از آتش جهنم هستند. آره، کار الله بی حکمت نیست. به هر کس الله متعال بخواهد پسر میدهد، به هر کس هم بخواهد دختر میدهد و احیانا هم فرزند دختر میدهد و هم پسر. اما آن کسانی که فرزندانشون دختر هستند و صبر بکنند بر تربیت این دختران، این فضیلت رو رسول الله صلی الله علیه و سلم برایشون بیان کرده که در روز قیامت این دختران مایه نجاتشان از آتش جهنم می شوند.
پس بنابراین آنهایی که تا به امروز ناراحت بودند که فرزندان ما فقط دختر هستند، تا به امروز اگر کسانی از این ناراحت بودند که دختران ما خرج زیادی دارند، ما از پس لباسشون و بقیه موارد بر نمی آییم، اون کسانی که این نعمت الله متعال را دست کم گرفته بودند تا به امروز، بدانند که الله متعال به اونها دختر داده تا اینکه این دختران را خوب تربیت بکنند، تحمل بکنند، بپذیرند این نعمت الهی رو، و در مقابل الله متعال در روز قیامت آنها را از آتش جهنم نجات میدهد. امیدوارم که الله متعال تمامی فرزندان من و شما را اصلاح بکند، فرزندان صالحی باشند که هم در دنیا و هم در آخرت مایه سرفرازی و سربلندی من و شما و مسلمانان بگردانند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.